این داستان جایی تموم میشه که هیچ کس انتظارشو نداره و اگه تا آخرش بمونید فقط یه جمله میخوام بهش فکر کنید. بعضی مسافرها دنبال مسیر نیستن، دنبال صاحب جدیدن. من حسامم، راننده شب، و اون شب حتی هوا هم انگار یه چیزی رو پنهون کرده بود. مه سنگین، سکوتی که انگار صدای آدم رو میبلعه و چراغای ماشین که هرچی جلوتر میرفتن نورشون کمتر و کمتر میشد. ساعت 2:30 شب بود که دیدمش کنار جاده وسط مه، مثل یه مجسمه صاف خشک. یه مرد قد بلند با لباس پاره و چشمایی که توی تاریکی برق نمیزد بلکه خفه میکرد. نگه داشتم. بحث وجدان نیست، بحث این بود که نمیتونستم رد بشم. یک چیزی ناخودآگاه مجبورم کرد. گفتم داداش مقصدت کجاست؟ با صدایی که انگار تو 3 لایه با هم حرف میزد گفت تو فقط ببرم، همین. نشست عقب. صندلی عقب تکون خورد، ولی نه مثل وزن یه آدم، مثل اینکه یه حیوان سنگین خودشو پرت کرده باشه روی صندلی. از همونجا حس کردم اشتباه کردم. چند دقیقه گذشت، هیچی نمیگفت. هی مطمئن بودم داره نگام میکنه. تو آینه دیدم چشماش باز بود ولی مردمک نداشت، فقط سیاهی مطلق. گفتم خوبی؟ چیزی لازم داری؟ آروم گفت سکوت چقدر خوبه. یه لبخند بی صدایی زد، از اون لبخندایی که لباش حرکت نمیکنه ولی گونه هاش میرن بالا. گفتم از کجا میای؟ گفت از زیر. گفتم زیر چی؟ آروم گفت پوست. موهای دستم سیخ شد. یه لحظه نور چراغ جلو لرزید. چرخیدم تو آینه ببینم چی شده و اون اشتباه بزرگم بود. تنفسش عوض شده بود، پوست روی صورتش موج میزد. نه زیاد، در حدی که با خودت شک کنی واقعا دیدی یا خیالاته. گفت نگاه نکن، هنوز جذاب نیستم. گفتم چی میگی؟ آروم یه ناخنشو کشید روی پشتی صندلی. صدای خراش اومد. بعد گفت داریم نزدیک میشیم. گفتم نزدیک چی؟ لبخند زد و گفت خودت. یه دفعه کل برق ماشین خاموش شد. چراغا، رادیو، فقط صدای نفسش بود که از پشت گردنم رد میشد. گفت نور نمیتونه تحملم کنه. ماشین از حرکت ایستاد، وسط مه، وسط هیچ جا. گفتم داداش بذار پیاده شیم، هر جا خواستی میبرمت. اما پرید وسط حرفم. ساکت، وقتشه. و همون موقع صدای ترک خوردن استخون از بدنش بلند شد. تو آینه دیدم بازوهاش کشیده شد، انگار استخونش از پوستش جلو زده و انگشتاش بلند و بلندتر و نوکشون تیز. پوست روی صورتش شکاف برداشت، از زیرش موهای ضخیم بیرون زد. آروم گفت مرحله اول، بیدار شدم بود. پوستش افتاد روی صندلی و یه موجود گرگی مانند اما استخونی اما با قد انسان از درون بدنش بلند شد. داد زدم از ماشین من برو بیرون. یه دفعه با صدای مامانم گفت حسام داد نزن، تو خسته ای پسرم. با همون لحن، همون صدا. برگشتم عقب. تو صدای مامانم از کجا؟ لبخند زد و گفت خاطرت بود، قشنگ بود، دزدیدمش. حالا مرحله دوم دویدنه. در رو باز کردم، دویدم، نمیدونستم کجام. مه انقدر غلیظ بود که وقتی دستمو جلوی صورتم میگرفتم انگشتامو نمیدیدم، ولی اون میدید. صداش از چند طرف میومد. حسام چقدر زود خسته میشی، هنوز شروع نکردی. یه بار از سمت راست، یه بار از چپ، یه بار از پشت سر، یه بار از جلو.
ولی هر بار که میچرخیدم چیزی نبود. صداش وسط نفسهای سنگینش گفت مرحله سوم نزدیکه. یهو پام به لبه یه چیزی گیر کرد و افتادم. غلطیدم توی سرازیری. فرود اومدم داخل ساختمونی نیمه متروکه. نور مه از پنجره های شکسته داخل می اومد. دیوارا پر از خراش بود. درا کنده شده بود. گفتم خدایا این دیگه کجاست؟ صداش از سقف اومد. خونه. سرم رو گرفتم بالا. سقف خراب و تاریک، اما صدای چنگال هایی که روی سیمان میکشید داشت میومد پایین. رفتم داخل یه اتاق. در رو بستم، اما صدای پاش نزدیک شد. بعدش سکوتی که یه جوری بود انگار یه حیوان بزرگ درست پشت در ایستاده اما نفس نمیکشه. بعد حسام اگه میخوای زنده بمونی پشتتو نگاه نکن. قلبم وایستاد. پشتم چی بود؟ نباید نگاه میکردم؟ 30 ثانیه گذشت. عرق سرد رو تنم نشست. یهو در شکسته شد، اما هیچ کس نبود. فقط یه جمله روی دیوار با ناخن نوشته شده بود مرحله سوم تو هستی. قلبم داشت میزد بیرون. از پنجره پریدم بیرون. دوباره دوباره تاریکی، تا اینکه دیدم چراغ ماشین. یه ماشین پلیس داشت نزدیک میشد. دویدم سمتش. جیغ زدم تو رو خدا بزن نگهدار، یه چیزی دنبالمه. پلیسا پیاده شدن. 2 تا بودن. یکیشون گفت آروم باش، چی دنبالته؟ گفتم یه هیولا، یه چیزی که از پوست آدما بیرون میاد، یه چیزی شبیه گرگ. اما نرسیدم ادامه بدم، چون پلیس کناریم سرش آورد جلو و گفت یعنی شبیه من؟ چشماش طلایی شد، پوست صورتش لرزید، دستش استخونی شد. دومی هم نفسش رو کشید و گفت مرحله سوم انجام شد. گفتم چی؟ مرحله سوم چی بود؟ من که اولی گفت مرحله سوم این که خودت تبدیل بشی. گفتم من که نفس کشیدم. صدام خشدار شد. یلوم سوخت. پوستم شروع کرد به لرزیدن. دستم رو نگاه کردم. موهای زخمی، استخون زیرش جلو میزد. پوستم ترک برداشت. پلیسا عقب رفتن. آفرین حسام، تو انتخاب شدی. و همون موقع با صدای خود من گفت مرحله 4 شکار. تصویر تار شد. چشمام رو باز کردم. سقف سفید، بوی الکل، صدای دستگاه‌ها، یه بیمارستان. پرستار گفت آقای حسام حالت بهتره؟ گفتم چی شد؟ من زنده‌ام؟ گفت بله، فقط یه تصادف کردیم، نگرانی نداره. گفتم اون موجود چی شد؟ پلیسا، پوست. پرستار لبخند زد و گفت تو نجات پیدا نکردی حسام. من خشک شدم. چی؟ یعنی چی؟ پرستار برگشت سمت من. چشماش یکی طلایی بود و یکی سیاه و آروم گفت مرحله آخر بیداریه. و لامپ‌های اتاق خاموش شد. ترسناکترین تجربه‌ای که تو شب داشتید چیه؟ تو کامنت ها برام تعریف کنید. اگه جرأت داری ویدیوی بعدی رو ببین، چون از ترسناکترین تجربیات واقعیه.